آشغاله تا برم با امورو خواهرم که سایی یعنی اشکام سابق اینه شهر خیار میخوری؟ زنگش زینه تو به نظر خود کو رو با بگردی تا اینو پیدا کنی مثلا جایی مثلا من ذهنت بود قبلا رفیقی تیزی داشته بود قبرستان خارج از شوخی نه ذهنم نبی که بخوام دینش بگردم که بخوام نه مثلا رفیقی چیزی قبلا بدون سیره خبریش داشته و چی از این خبر من یه آدم گم و بیا بود هیچ که خبر ازش نداشته بود گم نه هوبی مثلا رفته بود پنهان که خب و اگر مو بدون اساسا نخوشه پنهان که زیتر از این پیداشی کردم همه هم دیر نهوبی همه چیز درست زمان همه چیز درست کنم هیچ که این نیست با این رفیق و رستوران نشدم این چون سایبرز این دونه پورنو سرخ داشتن باید مثلا بپرسم چون احتمالا یا تغییر چهره دا یا ملر چه رنگ که یا ریش سیبیل چیزی لشته بوده باشه بازم بپرسه نه رفیقی چیزی اصلا بیگاه غالب رفیق کسی اومده بود دمونه شو باش اومده بود من ماشین کنم سایب برو من خیلی بمونه شاید نیهان با بود دعوا حالا اکی اسپورتی آنش داره زنه دعا موینه برده زاین درست شده پشبنده آوردم دیدم یه دهنه قطعه یه قبل بدی که باز همین دهنه شو میکنه دوستان آدم میتونه با بدی جواب بدیدن این هم کاره نیام باید چیزاش بیتایی چندیدم یعنی کنه بسیدیم کار نداره اگه رید نیست بیایید این ماشین کنید این سایه واسم هر جورا چون نگاه سیخش بود خوبه سلام مامان پیرنه؟ مشغول کنم بیام داخل
کردن وزان سلامتی چیکاری سلامت کنم داری میدی چی بگیر همون میدی چی قربونه سلام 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 تو شما چقدر خوشتری شما چقدر نازی شما چقدر اسکر مستری جانم جانم سیه سلام سلام امیرعلی چه خبر خوبی؟ بهتر رو بینی؟ و بهتری؟ خدا گرسنش بی گرمش هم هست عرق کرد چه خبر خوبی؟ سلام خوبه؟ سلام خوبه بفرم انگار دیرومه؟ ها دیرومه سمی و مرجان فرستان گم بیا آمدین بیا بالا بشید نه خوبه بیا بالا بفرم بیا زنگ هم زیبی بایی بیا چام داشتی؟ خواستم یه آدرسی بده اینگار بای آدرس خیلی ما دیگه های زایی نیازه هم بیتو رفته بخوام رفته خواستم آدرس بده زایی نیازه هم بهم بیت آدرس دست در نکنه لطف کردی اون سهره دیگه هم پیاش نچردی یه زایی دوست بیتا تا زنگی خبری چی نداره چی نه نداره نه نگو کورنو اصلا نونی زن نسه نه خبرش نام هیچی بهت نکن نخواستم دینش بگردم بعد گم بتا بفهمم چه بلای سر ما بود چی بلای سر ما بود بعد تو تصمیم بگیرم ولی نونو مثلا که زنگ زهی کنی به آدرس دارم خوشحال بودم دستم در نکنه درسته تامینی غذای اصلا کاری نبی محمد هی من گوشتو خونده کم خدا رو شکر که نه خدا رو شکر که سر عقل می گویی بیا تا آدرس برم تو یکم با همون خوب تاکیم چون انده بفرم خیلی زرش کشیم ما چه کنم داری من خیلی خبر زیاد چیه موسیقی شده خیلی از زیاد تو بیانی چندی دو تاسه دو جو مرسی اما خبر خیلی دوست ندارم ولی بیشتر از زیاد تو بود موسیقی بردن و از زندان خیلی از زیاد تو شده خیلی بر رفتاری با هم شده سیسو میتونی روزان برای سی خاطر من سی خاطر من رئیسی روز نبود به اومد رو به تازن یا زنم پیراش که خمه کارش دارم سی همی دوم به تازن یا زنم و رو ایگزای ایدی زنم چون رفته بو هم کورا همه شهر بمونه همین شهر دور اطراف مونه این دورت رفته کور میدونی و دورا آورنه و دورای خب کدوم یا رفته و دورا خب یا هم را اون طرفای می سیستان او خب نه حالا ده این زامن چه دارم به کامله او جایی که گویه میدی که گویه اینو نبره اگه پیداش نکردی یا باید بگم او کورنه نو کامله دیگه اون حجاب برای زامن به زو اجار ده نیش اصلا هیچ تماسی یه شماره تماسی داشتی باشتی میریم همونه که اینی پر از زنگ میزن منم دو سال نیست شماره نبیارسی منم اشکانه برای می اینه بیار یه خودکاری اینه بیار شما نه چیز زنگ زیدی بیار بچ دست در نکنی شده جبران کنم ولی با خودم فکر میکنم تمام این بلایلی که سرم اومد بر اساس تنه
و خیلی هم ناراحت بیام ده اون موقع که نوروزی اومد ترمی برزاده اصلا دلم نخواست زده ولی انگار بازم یه چیزی به درونم میگن شاید سارگون مقصر نبود شاید یه اتفاقا نه آدم خودم دستان نمیام همش ماما هی گول میزنی من هنوز هستم گبرونه نه فاطمه دونی ترجمه بچنه ترجمه اینه که یکی دورش هم نو ببینه خب نه دورش هم نو ببینه گبرونه نه فاطمه صبره مستعفی گرده بودی چی خواستم ایمونه همه خب داری ساموتی باشی بزده دور داری اگر همه بگه ساله و روزم بودم به تا آدرس بده دست در نکنه آوردی شماره نه؟ و ایره برگه حسه حالا کندی؟ ایره حس برگه شماره نونی فامیلش دیدی؟ من بگم با کی کار دارم دست در نکنه سنگ بذاره به روشنی در دسترسی گوشیم من اقسم ماشین گوشیم بعد زنگش زنم نه نیخواه همون رو زنگ زنم دست در نکنه لطف کردی به خدا انشالله پیداش کنم بسا خود کنم بلا بعدش بزاده که من خسته و بیر موالاده باشه باید بسه کشکی دوی حال روز بود انشالله خدای سلامتی و زیاد هم به فکرش نبود همه چیز درسته مو برگه آدرسه رو شماره تلفن باخومی برام الان خدا کنه که پیداش کنم اصلا بینام نشو ولی هر چند که روبی باید توضیح بده باب بیومه بفهمستیم من جریان چنه اما خب میخواستیم تا آخر عمر اگر هم گنه نمیخواستیم پای هم بمونیم یا مجبور رو بودیم پای هم بمونیم اگر هر کمون یکی گنه نمیخواستن ترسیم راه و همدیگه جدا بودیم حالا تا اینو من احترام پیداش کنم چون واقعا سیخم هم سخت بی بلان استر ما شاید بطری پیداش کنی انشاءالله اصلا تعجیب کنم همون با خودم رفت که دید بی اون که به چشم بی و خیم خوش بی رم نکم و خدای دور قریبه اون هم خوش قریبه کرم و ما رم خود کالا رمت وحش باشی بزام تو بیام قربون سلامت بیشه لالا پیداش کنم یه خبری هم شما ایدم باشه یادش سلامت من زنگ آبزن باشه چشم حتما کلیدر ماشین آقای لطفا مخصوص خوشحالی؟ بچه؟ حداقل یه ساعتی بدی چای مثل رو تلام مثل آدرسی چیزی یه رفیق داشت سر فلکه خب خیلی با هم جیکی بیاد سبی میدی؟ نه بایی بلد شد آره کفش فروشی اون سری هم رنتش بریم خوش مروم مغازه لبی شاگردش آره مغازهش قبلا کفش فروشی داشت با همون که رنگی و پرسیون با پیش ما شاگردشی درام بگه جمع کرد به باز فروشیش کرد هم مغازه تا چند نفر رو پرسون
سلام. خوب آقا سلامتی، حال شما احوالتون سلامتی؟ ممنون تشکر. کم پیدا و بینده نوم این نرایی؟ در خدمتتون. بعد از محمد به محمد رد نو والا اتفاقا سی همی هم زنده شانزه؟ یعنی شما خبر داشتین که زنده؟ بله یه چند بار زنگ زدی میخوام برم یه جایی دیری معلوم نیست که بیام به محضی همی خاطرم بیاد بدون اصلا چیزایی شما در جریان بیایی در جریان بین خدا خیرتون به بابمو بکنین خب نونستم یه سندی پیدش خواستم بله بعد یه چند بار زنگ جایی زدم بیام گو یارم و یه خورده طولیش یه شبسی و بعد هم هر چیز زنگ زدم جواب نداد یعنی از شما هم پیلسه درسته؟ پیلورداره مطمئنم پیلورداری که من هنوز خب پرسجو نکنم ما امروز اولین باره که مثلا اومام و دینش بگردم ولی هونا خومه و میسه یک و مو گویک مثلا مردن یه قبری نشونم مدای گو محمد ایره خاکه تا اومم رایم پرسجو ای بر اووردیم همچین اتفاقی نبستک و ای آقا زنده و حتی با نقشه که مثلا دورم تی خوشون بی گوان دوره ده نیمتون با نقشه هونه و میسه نه خیال راحت نمورد و مردن که دیسان بار زنگ نونین و کوهاشیار آقا اصفهان شهر کرد همین لردگون دورا ایور اوور نه طرف ایره نبی طرف دیر بی خشن زنگ زی گو یه مدتی نیستم اصلا یوبو رای بو خارج از کشور گو وقتی که مثلا دیر از اینم حتما را شما یه کاری کنید لطف درق میکنید همون شماره که باش تماسی گیرویی نه خیلی وقت هست کاری نیست بی من یه نه بی من این شماره اینه همینه همینه؟ بله آخر کمی 81 خب باش دستتون در نکنه ولی اگر زنگی تماس یه چیزی باتون گیرو حتما مونه در جریان چون واقعا یه سردرگمی عجیبی منمون پیدا و بی و مخوام تکلیف کنم مشخص کنم چه ای اتفاق واسکسی انشالله پیدایی دستتون در نکنه ممنون از راستون با اجازه جالبی بابا ایدی تابرم نخونم یه نهاری یه چی بکنیم نه خیرمونه بومینو نه تابرم میرو تعارف میکنم خدا به چی نبریم همین دفعه یه چی آزریسی میره خریم هم بخیم هم یه چی بریم همین ماسخیال ماسخیال؟ چه شد؟ چی ماسخیال فاطمه بام دادی چشم به نظرت چی بکنیم آقا ایدی؟ چه نه؟ یعنی اگر ما همون موقع کم البته رو من خبر ناشته کم عقلی نی کردم و پرسجو بکردم چه اتفاقی افتاده سیتی تو بی آقا این دیگه ما تا گوش برسه دستم مکتب نمون آقا ایدی چقدر گرمه خیلی مردم گرمه خیلی گرمه اوه چه ماسی شیمبار ها من ماسی شیمبار دوست دارم نوری؟ دوست دارم نه با خرگار کم جلوتش خیاره نه خیاره خوب دارم نه اون مال داره کی؟ مهمون داری؟ شامان همسایه اون همسایه رو یک سری من ماشی زندن باید زشتی سالی؟ یالا
بفرم. خوبی؟ سلام. خوبی؟ خوبی سلامتی؟ سلام. حالتون احوالتون ممنون سلامت. قربون. قربون دست نگی سلامت. بفرمایید بفرم. بفرمایید دست در نکنید. سلام برناری قربون. کجا رفته کجا؟ اخبار نبری. چه برداریم ما؟ هر رو برداری؟ آروی رویم. چه بری؟ خداش صابی مال زیاد چه به جرما تو سون ساله نیست. ما همه 10 میلیون و بی دست و بی پا و برنامه خریدینه؟ نه گوسته نه خالص با هم باز بیاری دست تا تابیا کمکتون دست کندم در جا نکن. بکنید تابران گوسته کمک نه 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 یا یه دقیقه مثل نه، بخواه، نه. سفره چله بخوانی دوره وقت آوردی؟ همین نه دوره؟ ناوردمش نه؟ نه ناوردمش اصلی چه؟ یادم رفت یعنی نه که یادم رفت یکم گرفتار بیام این بر و این جای کار داشتیم هم خوب از زور تازه سی همین نبود یک شرمنده ده دیره و این جای کار داشتیم دل سیلینا پنگیومی؟ آه دست در نکنید اختیار دارین سلام آه بچه ری بی بردش باید خیلی حالا ایشالا رنده ایگون دارین؟ کار داشتیم و این بی جایی مامان رنده داریم؟ اگه رنده داری یه رنده بیان که آقای دیگار رنده دوست داره بله بله من اصلا بنده دوست ندارم دوست داری؟ باقی؟ نه بیا شوخی کن دستتون در نکنم سر در نکنید باش زحمت باشه کشید. باشه اختیاری سلام هر روز میاد ما پذیرایی چی ما نترسیم خیلی چشم خیلی خوش نظری و خیلی نوشتون متاسفم اصلا یه موسیقی آلی یه سن او دو او ششه دست نوشتون بشو خودم شو نه نه دارم خودت نه شاید وسیله ما بشونم نه بشو نه دقیقه شما نه خواهد نه کنم بیام نه زونه تا یه چویه هم آقایی دیدیم نامسن کن میخون نه من خواهم چه کنم نه دای گو بشو ظرفی بشو که زمان نه ای خدا دای بشو دای بشو که بریزم شروع خشکی بود چند چلی اگنا ادکا سواحس چای بریم؟ من چایی باش اینی باسی ما ایدی دستون در نکنه باید دستون کنه یا جوشی تو چای خود بریزم ستون؟ نه چایی بری با هم شیرینی هم بیا روی شیرینی هم چه شیرینیت تازه ای؟ بله بفرمایی ماما بیشتر بود بس دادا بیشتر بود بس بیشتر بود اختیار داری چه میخوایی چه بکنی؟ من به خدا باید دنبالش بگردم یه همین شماره که دامونم باید بگیرش کنم زنگ زی خاموش بیار بشن خاموش بخور زنگ زی خاموش بی؟ زنگزان خاموش بیاد باید همین شماره نه پیگیری کنم بینم مال کیه و نام کیه مال کوشهره و چطور مثلا دستی آقا رسی تا واسه بعد بینیم من
چی کنیم؟ تازه نگاره باید ها سر تو دیدی سنش حالا تا ببینیم چه اتفاق خاصی هست. این بار یکم ناراحتیم و اتفاقی هست. نه یکم خسته ما نه یکم خون خسته اگر چیزی در توان ما هست نه درست بکن چه تو؟ نه چیزی نیست خب بکن چیزی نیست یه وامی داشتم مثل که سر رسید چون رسید چقدر من؟ اگه بخواه همیشه بریزم استاد خب معلوم نیست که سر رسیدش الانه کچوبه اما کارمنده به دروغ به مقایبه 1 ساله خب بعد الان من رو استعلام گیرون تا 9 ماه بیا بخشودگی میخوره به تو؟ کار به دست میبری هستن جانم؟ نه خون درست کنه درست شد حالا اگر چیزی خواستیم اینقدر دروغ بگم نارم ولی یه نه، چیزی خب، ترام کمک درست کنه مشکل نداره دلم دیگه دست در نکرد اختیار داره قابل سلام سلامت اما البته که ما چش کنی هم خوب نه میخواه خوشی که نیست که من خوش خیلی خون نیست. نیست اجاره فعلا هم پیل اجاره هم بدی ها نه نه دانش پیل اجاره نه همین دراره به امید خود انشالله شد من خیلی شد دوباره رم سر کار شد خواهم ولی باز کاری چیز بشید داره کرسی برای دنج خون روزه تا بیان با هم بریم ولی نه آخر عاقبت مصیب باشه و یکی دو تا جایی که هم بریم منطقه هم سر بزنیم بپرسیم از چسی نپیه کردیم بکنیم خبری اشتغالی یا نه باشه و باباتون پوله نه؟ من دوست داشتم بابات نبینم ببین نیستی سر کاره نمیای اصلا کار نگهبانی بردار شام مثلا در سال یه بار بیاد 2 بار بیاد سری بزنه برا این روستا برم تش پیره نیتره کار کنه زیاد شرایطش خوب هم نیست ولی خواهم اکثر کار دارم من یه گرفتاری دارم ولی حتما اگر سیمومت سرمو حساب باز کن الان بالاخره خیلی نه دست در نکنه دامم ملکی کن میخواه دارم خود در حدی که بترام کمک کنم نه مشکلی نه درست سیاست درگیری کرد نگو چه کرده این چی بود؟ نه یکی قرضی کنم یک کاری کنم پس چی دارم مشکلی نه مدبرم هم باشگاه خب دارم بشین قربون سلامت توی کار داری؟ خواهیم رشی قربون بشه دست دانش در نکنه ممنون تشکر رشی کنم بیا حتما یه سری بزن قربون دست در نکنه خیلی ممنون آقا ایدی کاری کاری بیا سر بزن رو اختیار داری سلام کاری چیز بشم بزنیم چشم خش سلامت فاطمه تیه رو اختیار داری صاحب اختیار ده نره این گندم میتونی نه؟ نه ده نه گردم بعدیش بیره نه وای. خسته بوی چه را خودا و باردا و یکی ها چون پیک بیانه نه پیش بیره نه ما باشه خدا حافظ بین خوش خدا نروی خشومه شایومه زحمت چشیدی هی بیا سر بزن رو سلام خدا حافظ آقای قربونه آزا خود سلامت خیلی